سلام عرض می‌کنم خدمت شما دوستان عزیز. با جلسه سوم کورس آموزش F5 در خدمتتون هستم. ماژول LTM. در این قسمت ما بحثمون رو با مقوله Deployment Methods ادامه میدیم. Deployment Method ها به طور کلی معرف نحوه قرارگیری ماژول F5 ما داخل شبکه هستن که به طور اگر که بخوایم یک دسته بندی روی مفهوم لاجیکال یا مفهوم فیزیکال داشته باشیم، قاعدتا دارن مقوله همبندی فیزیکی ما و به نوعی محل قرارگیری و به نوعی نحوه قرارگیری داخل شبکه ما رو شامل میشن که حالا در ادامه بهش میپردازیم. فقط ما باید توجه داشته باشیم که این همبندی که داریم به نوعی برای ماژول مورد نظرمون پیاده سازی میکنیم باید یک تناسبی داشته باشه با نوع کارکرد اون ماژول. خب ما در F5 دیدیم که خب ماژول های زیادی رو داریم، بسته به هر کار بود، بسته به نیاز و سلوشنی که میخوایم داشته باشیم میتونیم که پیاده‌سازی بکنیم و این ماژول ها میتونن بسته به کارکردشون، بسته به کانفیگوریشنی که ما داریم روشون انجام میدیم، بتونن بیان ترافیکی رو از لایه در لایه های مختلفی از مدل OSI به نوعی هندل بکنن یا اصلا داخل شبکه ما به صورت یک به نوعی تجهیز روتینگی قابل مشاهده نباشن و به نوعی بیان اکتیو خصوصی مثلا مثل دیداس پروتکشن لیر 2 روی ایج شبکه ما رو داشته باشن و این قسمت اپریشن موضوع هست و چیزی هستش که خب تاثیر میذاره در دپلویمنت متد ما و اینکه ما تجهیزمون رو به چه صورت داخل شبکه به نوعی بیایم و دپلوی بکنیم، حالا مستقرش بکنیم و به این صورت خب به یه مقدار با دپلویمنت متد ها آشنا بشیم و اصلا ببینیم که به چه چیزی اطلاق میشه. فرض کنید که ما یک فایروالی رو داریم، حالا فارغ از هر چیزی که هر برندی که بخواد باشه. قاعدتا فایروال ها اکتشون مشخصه، یعنی یک سری گتوی روشون هست. اگر فایروال دیتا سنتر باشن یا فایروال ایج باشن به صورت روتینگی ترافیک داره از داخلشون عبور داده میشه و اینها باید یک دست به نوعی آسکوینگ داشته باشن و یک دست به نوعی این کامینگ داشته باشن یا به نوعی اینترفیس های سرور ها، اینترفیس های وینن ها روشون تعریف شده باشه اگر داخل دیتا سنتر هستن و یک دست هم به صورت آپلینک بیسیک و حداقلی داشته باشن. پس به این صورت داخل مسیر ترافیکی قرار میگیرن، یعنی اصطلاحاً اینلاین هستن و ما به صورت تو آرم داریم اینها رو داخل شبکه‌مون قرار میدیم و به نوعی از یک دست به آپ استریم و از دست دیگهشون روی اینترفیس دیگهشون روی دان استریم رو دارن خودشون عبور میدن. خب اینها بسیار چون داخل به صورت اینلاین داخل ترافیک هستن، داخل مسیر ترافیک هستن، دست ما بر روی حالا کارهایی که میخوایم روشون بکنیم، نت یا حالا سکیوریتی پالیسی یا هر چیز دیگه ای، خیلی بازتر هستش روی این تجهیزات. ولی موضوعی که پیش میاد این مدل دپلویمنت مدل نیست که ما بیایم برای تمامی تجهیزاتمون استفاده بکنیم. به طور مثال فرض کنید شما یک تجهیز پم رو داخل شبکه دارید میارید، یک تجهیز وف رو داخل شبکه دارید میارید. آیا ما نیاز داریم که کل ترافیک مجموعمون یا کل ترافیک زون دیتا سنتر یا شرقی غربیمون بخواد از یک به نوعی وف عبور بکنه و ترافیک آنوانتد اصطلاحاً ما داشته باشیم؟ پس باید بیایم مدلی رو پیاده سازی بکنیم که علاوه بر این که حالا ترافیک اضافه تری رو ما سمت این تجهیزات نفرستیم، بتونیم بیایم برگشت ترافیک رو هم از روی این تجهیزات برقرار بکنیم.
چون ما اینجا دیدیم که برگشت ترافیک با روت داشت برقرار میشد. به طور مثال ترافیک وقتی که به این سرور میرسه، این سرور یک دیفالت روتی داره که این وینر ها میتونه حالا روی هر تجهیزی باشه، میتونه اینجا ماژول AFM F5 باشه، میتونه یک فایروال باشه، حالا هر برندی که هستش. ولی به این صورت داره به نوعی ترافیک از همون مسیری که اومده از همون مسیر برمیگرده و ما به نوعی اسیمتریک روتینگ نداریم و ترافیک رو داریم از همون مسیری که وارد شده به همون مسیر هم برمیگرده. بریم ببینیم که حالا اگه که نخوایم با روتینگ به نوعی ماژولمون رو داخل شبکه قرار بدیم، چجوری ترافیک رو باید برگردونیم. خب ما راهی که داریم اینجا، اگر که ما این ماژول رو به صورت یک ماژول وف در نظر بگیریم که باید طبق بست پرکتیس وان آر داخل شبکه ما به نوعی دپلوی بشه، ما ترافیک رو وقتی بهش میرسونیم، این ترافیک رو قاعدتاً باید به سرور به نوعی ارسال بشه. حالا اینجا دو تا موضوع پیش میاد. یکی این که خب ما دیگه الان گتوی نداریم اینجا، یعنی ما لزوماً روتینگی نداریم که ترافیک برگشت سرور بخواد به این تجهیز برسه و ممکنه که این سرور گتویش روی تجهیز شبکه ما باشه. حالا اینجا میتونه سویچ باشه یا فایروال باشه در قواعد کلی. ولی وقتی که بخوایم ما این مسیر رو خیلی سینک پیاده سازی بکنیم، یعنی بخواد بیاد و حالا به صورت سیمتریک باشه، یعنی ترافیک بیاد بره دوباره همین مسیر رو برگرده، ما نیاز داریم که روی این تجهیز بریم سورس نت بکنیم. یعنی ترافیک رو وقتی داریم به نوعی اون سرور میفرستیم، بیایم این رو سورس نتش بکنیم که خب این قابلیتی رو به ما ارائه میده که خب ما داخل مسیر ترافیک باشیم، ترافیک آنوانتد نگیریم، لود تجهیزمون رو به نوعی بیایم لود اضافی رو از روش برداریم با نگرفتن ترافیک آنوانتد. و اینکه مهمترین قابلیت که ما گفتیم توی حالا به نوعی ماژول های دیگه هم خیلی ازش استفاده میشه، به نوعی مثلا تو ماژول وف هم داره ازش استفاده میشه، ما میتونیم الان ترافیک رو پراکسی بکنیم، چون شاسی ما داخل مسیر ریکوست و ریسپانس به طور کامل هست، یعنی چیزی رو میس نمیکنه این شاسی که حالا ما اینجا داریم. که حالا میبینیم مثلا توی میاد در لایه اپلیکیشن برای اینکه سورس کاربر واقعی رو گم نکنه استفاده میکنه، که حالا مربوط به این کورس نمیشه، ولی اینکه مثلا ما میایم از فیلد مثلا هدر XFF استفاده میکنیم توی مثلا وف که به نوعی ما سورس آی پی کاربر واقعی رو داشته باشیم و لزوما اینجا میس نشه چیزی و ما به نوعی بیاییم چون سورس رو داریم ریرایت میکنیم میخوایم چیزی رو میس بکنیم. خب ما یک مدل دیگه ای هم داریم که حالا فرقش با این مدل وان آر به این صورت هستش که میاد میگه آقا من به نوعی ترافیک رو نت نمی کنم و ترافیک رو برمیگردونم به گتوی و قاعدتا ما اینجا داریم میبینیم که خب این بست پرکتیس نیست، حداقل در مقوله وف، چون ما ریسپانس رو داریم به نوعی ایگنور میکنیم. ریسپانس رو داریم میگیم که آقا خودت برگردون، اگه لیکیجی باشه یا به نوعی آسیب پذیری باشه که بخواد از این ریسپانس بهره برداری بکنه، ما این موضوع رو خب خیلی بایپس کردیم، یعنی عملا ترافیک از یک دست میاد به سرورها میرسه، سرورها دیفالت گتویشون سمت دیگه ای هست. مقوله دیگه ای که ما اگر بخوایم این به نوعی طراحی و پیاده سازی بکنیم، حالا این مدل امپاس یا دایرکت سرور ریسپانس ما بخوایم پیاده سازی بکنیم، به این صورت هستش که خب این میتونه به نوعی تروپوت بهتری به ما بده. مزایاش میتونه این باشه که خب تروپوت بهتری داره، چون به نوعی ما داریم نصف ترافیک رو یا خب کمتر از نصف ترافیک رو اگر بخوایم بر اساس حجم ریکوست و ریسپانس صحبت بکنیم
داریم از روی تجهیزمون عبور میدیم و خب بخش بزرگی از ترافیک رو داریم سمت دیگه انجام میدیم و صرفا اینجا تجهیز ما نیاز بوده که لود بالانس بکنه و نیاز نبوده که ترافیک به نوعی ریسپانس رو هم بیاد عبور بده. یعنی به نوعی وظیفه این تجهیز رود بالانس بوده و به درستی هم انجام داده و خب ترافیک برگشته. و اگه ما بخوایم این رو پیاده سازی بکنیم توی دنیای امروز، یعنی با تجهیزات امروز، باید به حواسمون به این باشه ما قاعدتا باید این قسمت هایی که ترافیک داره میرسه به این تجهیز و ترافیک داره برمیگرده، بیایم یک به نوعی سلوشنی استیتلسی مثل روتر رو بیایم قرار بدیم. چون اگر که ما بیایم فایروال قرار داشته باشیم، خب از به نوعی اون فایروال استیت فول باشه و ما نیایم یک الزامی رو توی فایروال حالا در نظر بگیریم که به نوعی بخوایم حالا اون شبیه سازی رو انجام بدیم که از زیر همون اینترفیس بره و برگرده، خب قاعدتا ترافیک ما دیسکارد میشه. حالا این موضوعی هستش که اگر ما جایی خواستیم پیاده بکنیم باید که به نوعی حواسمون باشه. خب من ببینم چند مقدار از تایم ویدیو مونده. من یه موضوع دیگه هم بگم و بریم سر حالا جلسه بعد بتونیم لابراتوارمون رو داشته باشیم. من یک توضیح در خصوص این لابراتواری که داریم بدم خدمتتون حرکت صفحه. خب برای اینکه ما بتونیم یک لابراتوار به نوعی شخصی کوچیک داشته باشیم برای خودمون، یه چیز خیلی ساده، ما میتونیم که خب بریم توی این آدرس ساین اپ کنیم، البته با VPN، و به نوعی به ما یک درخواست ریجستریشن کی بدیم. مجموعی از ریجستریشن کی ها فکر میکنم 3 روز بود مثل قبل، دقیقا یه اشتباه نکنم جدیدی شد دقت نکردم. 3 تا سریزه به ما میده، یک VM رو دانلود میکنیم و اون VM رو به نوعی دپلوی میکنیم روی حالا به نوعی روی اون مجازی ساز خودمون و بعدش با زدن این کامند کانفیگ یک IP رو میدیم و وارد تجهیز F5 مون میشیم. از این آدرس میتونیم برای کپی کردن بیس رجستریشن کی و گرفتن لایسنس F5 استفاده بکنیم و به نوعی ماشین F5 خودمون رو ریجستر بکنیم که حالا در جلسه بعد به این میرسیم که حالا این وارد کارهای عملیمون میشیم و یه مقاله رو ادامه میدیم. این توپولوژی هم که هست که حالا به صورت توپولوژی پیش‌فرض من گذاشتم 2 تا ماشین F5 گذاشتم که بتونیم برای مقوله HA مون ازش استفاده بکنیم و یک سرور هم هست که حالا یک وب سروریه بالا آورده شده و حالا با این IP و مشخصات میتونید بر اساس همین استفاده بکنید. میتونید هم هر چیز دیگه که مد نظرتون هست پیاده سازی بکنید و با هم دیگه کورسمون رو ادامه بدیم. متشکرم ازتون، تا جلسه بعد خدا نگهدار.